سلام خداوند به تک تک شما عزیزان. چقدر خوشحالم برای یک فرصت دوباره که خداوند در اختیار من گذاشته تا کلام خدا رو با شما عزیزان در میون بذارم. همینطور که میدونید داریم با هم رساله زیبای فیلیپیان رو مطالعه میکنیم، از کلام خدا میشنویم و من خیلی مشتاقم که با یک خبر خوش پیغام امروز رو شروع کنم. و خبر خوش برای من و برای تو که داری امروز این ویدیو رو میبینی و این کلام رو میشنوی این هست: تو تبعه آسمان هستی، وطن تو در آسمانه. خیلی دوست دارم که به بغل دستید به شخصی که نشسته روبرو نگاه کنی و بهش بگی که دوست عزیز، تو تبعه آسمان هستی، وطن تو در آسمان هستش. چون که پولس رسول در رساله فیلیپیان باب 3 از آیات 20 بعد اینطور میگه، میگه و حال آنکه ما تبعه آسمانیم و با اشتیاق تمام انتظار خداوند عیسی مسیح را میکشیم از آنجا که او ظهور کند. پولس، شخصی که در زندان، شخصی که در شرایط سخت زندان، شخصی که نمیدونه که چه اتفاقی در انتظارشه، فردا چی براش هست، داره کلیسای فیلیپی رو تشویق میکنه. میگه برادر عزیز من، خواهر عزیز من، تو تبعه آسمانی، با اشتیاق تمام منتظر ظهور خداوندت عیسی مسیح باش که او برای تو داره خانه ها مهیا میکنه. اگر به صحبتهای عیسی مسیح هم توجه کرده باشید و یادتون باشه، عیسی مسیح هم چنین جملاتی رو در روزهای آخر به پیروان خودش میگفت، که میگفتش که ما در این جهان بیگانه ایم، ما از این جهان نیستیم، شما از این جهان نیستید چنان که من از این جهان نیستم. انگار اینطور میخواست بگه که ما مسیحیان زائرانی هستیم که در سفر داریم میریم جلو، زائرانی هستیم که از این دنیا سفر نموده، از این دنیا سفر کرده تا به سرمنزلگاه ابدی خودمون یعنی آسمان برسیم. نمیدونم امروز که داری این پیغام رو گوش میدی در چه شرایطی هستی، در چه قسمتی از زندگیت هستی، یا حتی در چه فصلی از زندگیت هستی. شرایط شاید تو رو خسته کرده، شرایط شاید تو رو ناامید کرده، شرایط شاید تو رو دل سرد کرده، شرایط شاید تو رو ضعیف کرده. ولی پولس رسول، شخصی که خودش در یک موقعیت و شرایط سخت داره کلیسای فیلیپی رو تشویق میکنه و بهشون اینطور میگه کلیسا بیدار شو، کلیسا حواست باشه، در این دنیایی که داری زندگی میکنی موقتیه، دائمی نیست، همیشگی نیست، چون تو در این دنیا بیگانه ای، منزلگاه اصلی تو در اینجا نیست. تمام چیزهایی که داری ازش عبور میکنی، سختی ها، بالا پایین ها، فشار ها، حتی هر شرایطی، چه شرایط خوب چه شرایط بد داری ازش عبور میکنی، این شرایط موقتیه. خداوند یک جای بی نظیر رو برای همه ما داره آماده میکنه، طبق وعده‌ای که داده، طبق چیزی که گفته. من چند وقت پیش یک پیغامی رو میشنیدم از یک برادری، خیلی این پیغام با قلب من راستش صحبت کرد و خیلی فکر کردم روی این پیغام و دیدم که چقدر به حال و هوای این روزهای خودم میخوره. اتفاقا در شرایطی که این پیغام رو گوش دادم خیلی شرایط دشواری بودم، اتفاقا در یک قسمتی بودم که خیلی خیلی نیاز به یک پیغام داشتم که از خدا بشنوم. و وقتی که موعظه این برادر رو گوش میدادم و صحبتهایی که در این کرد، چقدر دل من رو آروم کرد و میخوام که این رو با شما در میون بذارم. و این برادر اینطور میگفت، میگفتش که وقتی که تو در این دنیایی که داری زندگی میکنی مشکلات هست، موضوعات هست، ولی تو اگر به این مشکلات به دیده یک فرصت نگاه کنی، یعنی اگر مشکلات بر تو میاد، اتفاقها برای تو میاد، با شرایط سخت مواجه میشی، بگی اینها فرصت هایی که خدا برای من گذاشته تا رشد کنم،
فرصتیه که برای من گذاشته تا تجربه به دست بیارم. فرصتی که برای من مهیا شده تا بالغتر بشم. فرصتی که برای من قرار داده شده تا مقدستر بشم. و دیگه این فرصت رو به دیده مشکل نگاه نمی کنم. نمیگم در این مشکل هستم. میگم این فرصتیه که من در زندگی مسیحیم رشد کنم. و اگر عزیزان طرز فکر ما اینطور باشه، به موضوعاتی که تو زندگی من و تو اتفاق میفته به دیده یک فرصت نگاه کنیم، برای ما آسان‌تر خواهد شد و تو این فرصت رو میتونی به پیروزی مبدل کنی. به خاطر همینه پولس رسول داره در این رساله زیبا، در این جملات عالی، در اون شرایطی که هست، در این فرصتی که خدا براش مهیا کرده که از زندان برای مردم نامه بنویسه، برای کلیسا نامه بنویسه، اینطور میگه: تو تبعه آسمانی، تو از اینجا نیستی، از این دنیا نیستی، منزلگاه تو در اینجا نیست، تو در آسمان برای تو خداوند داره خانه ها مهیا میکنه. من سه تا نکته رو میخوام به شما عزیزان بگم که این نکته ها برای خودم اول باعث تشویق و برکت بود. دعای من اینه که برای شما عزیزان هم همینطور باشه. نکته اول، به این فکر کن که امروز اسم تو در آسمان ثبت شده. یه چند دقیقه به این فکر کن. اسم من، اسم تو، اسم بغل دستی تو، اسم کسانی که به عیسی مسیح ایمان آورده ایم و او رو به عنوان نجات دهنده خودمون پذیرفتیم، در آسمان مکتوب نوشته شده. میگه این دختر عزیز منه، این پسر عزیز من هستش و من اسم تو رو در دفتر خودم هست، دارمش. دومی نکته که نکته خیلی مهمیه، که ما از بالا زاده شدیم. از بالا زاده شدیم. به این دنیا، به این چیزهای زمینی نگاه نکن. به خاطر همین پولس خیلی تشویق میکنه، میگه به آنچه که در بالاست بیاندیش، به آنچه که در بالاست فکر کن، چون که تو از اون بالا هستی، چون که تو از بالا زاده شدی. به این چیزهای زمینی و دنیوی نگاه نکن، فکر نکن. طرز فکر تو به بالا باشه. چرا میگه؟ چون میخواد، میدونه، خداوند میدونه که در این دنیایی که ما زندگی میکنیم سختی ها فراوانه، چون که خودش میگه مشکلات فراوانه، اتفاق ها برای من و تو میفته، ولی میخواد به این فکر کنی که من و تو از بالا زاده شدیم. و سومین نکته این هستش که حقوق و میراث من و تو در آسمانه، در اینجا نیست. به خاطر همینه میگه در اینجا برای خود گنج ها مدوزید که میزنه، بید میزنه، از بین میره. در آسمان بدوز که برای تو محفوظه. میراث و حقوق من و تو در آسمان محفوظ هستش. و اگر تو و من امروز به خدای آسمان و زمین کلیسا وفادار باشیم، او رو بپرستیم، با وفاداری نام او رو جلال بدیم، خدا صدای دعای من و تو رو میشنوه و دنبال کسانی میگرده که بر روی این زمین با وفاداری انتظار آمدن او رو بکشن. با وفاداری انتظار آمدن او رو بکشن. خداوند در کلامش میفرماید عیسی در اونجا، در اون بالا، برای تک تک من و تو داره مکانی مهیا میکنه و وعده داده، قول داده که روزی برخواهد گشت تا ما رو با خودش ببره. شما تصور کن که عیسی یک روزی بیاد و من و تو رو با خودش ببره. اونجا دائما در آسمان، در حضور بره و تخنشین، سرودهای شکرگزاری رو برای او سر خواهیم داد و نام زیبای او رو پرستش خواهیم کرد. در اونجا دیگه نه دردیه، نه آهیه، نه اشکیه و نه نالهی هستش. در اونجا 24 ساعته پرستش هستش. و به خاطر همینه که پولس وقتی که داره رساله رو می نویسه، این نامه رو به کلیسای فیلیپی می فرسه، میگه نگران اینها نباش، نگران شرایطی که هستی نباش، نگران اتفاقهایی که برای تو می افته نباش. یک روزی خواهد رسید که وعده دهنده، نجات دهنده من و تو، عیسی خداوند بر می گرده و ما رو با خودش به آسمان می بره. اونجا دائما در آغوش بره هستی. اونجا دائما از حضور زیبای او لذت خواهی بردش.
پس پیغام امروز من برای تو اینه، یادت باشه تو طبعه آسمانی، تو آسمانی هستی، تو از اون بالا زاده شدی، حق و حقوق تو در آسمان محفوظ نگه داشته شده، خدا به تو پاداش میده و به تو میراثی خواهد داد و تو رو برکت خواهد داد. تو از آن عیسی مسیح هستی. و یک بار دیگه این آیه رو میخونم و با این تمام میکنیم. حال آنکه ما تبعه آسمانیم و با اشتیاق تمام انتظار میکشیم که نجات دهنده یعنی خداوندمان عیسی مسیح از آنجا ظهور کند. تو تبعه آسمان هستی. بیاید برای دقایقی با هم دعا کنیم. خداوند تو رو شکر میکنم برای این پیغام، برای این کلام، برای اینکه امروز یک بار دیگه به ما یادآور شدی ما کی هستیم، ما چه کسانی هستیم، به کجا دعوت شدیم و از کجا آمده ایم. خداوند کمک کن که یاد بگیریم به موضوعاتی که تو زندگی ما اتفاق میفته به دیده یک فرصت نگاه کنیم تا برای ما در زندگی برکت باشه. عزیزان من رو این لحظه برکت بده. تمام کسانی که امروز دارن این پیغام رو در سر تا سر ایران گوش میدن برکت بده، مبارک بساز و زندگی اونها رو تبدیل کن. اگه امروز در این شرایط سخت هست تو یادآور او باش که تو برای او، برای ما خانه های آسمانی مهیا کردی. پس ما هم مثل پولس رسول اینطور انتظار تو رو میکشیم و مشتاق دیدار تو هستیم. به نام عیسی مسیح آمین. خداوند همگی شما رو برکت بده. تا بعد، خدا نگهدار.